چرا این لباس پوشیدی؟ نه برو اون بالشتی که گذاشتی اونجا رو بردار، قربونت برم. همیشه باید مرتب باشی. هر وسیله‌ای رو که برمی‌داری باید بذاری سر جاش. بودو ببینم. برو تا من ظرفا رو بشورم با هم دیگه صبحونه بخوریم. یه ماده عیده بارونم یه اصلا اجازه نیه که اون هونه رو درست کنیم. جانم ها؟ تخم مرغ چش دختر گلم. بذار من مامانی یه داده اینا رو بشور الان برای دخترم تخم مرغ خوشمزه درست میکنم. نه مامان مامان خطر داره. آتیش اگه یه جا آتیش بگیره بعد کی باید بیاد آتیش رو خاموش کنی؟ پاشو برو پایین مامان برو پایین. کی باید بیاد آتیش رو خاموش کنه؟ آفرین. همون جوری که آتش نشانی میاد خاموش میکنه دختر منم اجازه نداره بره سمت آتیش کبریت بزنه. وای وای نه یادت رفتی کنار رو بخاری مدادتو کردی تو بخاری بعد خواستی فرش آتیش بزنی یادته؟ بعد مامان اومد گفت کار خطرناک دیگه انجام نده یادته؟ پس الانم مامان بهت میگه کار خطرناک انجام نده دخترم. مامان نمیدونم چرا در نیومدن جوجه هاش. یه چیزی در بیاریم باشه بعدن درشون میاریم. بذار من این ظرفا رو بشورم. مگه نمیگه غذا دوست داری؟ چی شد؟ یه برای توضیح بده. چرا بادشون ناخه؟ تخم مرغاشو؟ چون بچه هاشه مامان. من خواستم اینجا بگم میذارم دوباره مامان. باشه چشم. بذار ظرفامو بشورم. چیو بیارم؟ وایسا مامانت کارش انجام بده بعد میاد. من دستم بیکار نیست. دستم بنده.
تو بخور. تو نخور. نه من نمیخورم. نه چی میخوری؟ نه. این تو هسته. تو. خب ببینم من موها دختراتشونه بزنم. اول غذا تو بخوریم بعد موهاتشونه بزنم. غذا رو بیار تا خودم ایتره. آره؟ بودو ماما بشه غذاتو بخور. زود باش. غذاتو بخور تا من چای درست کنم بیایم با هم دیگه چای بخوریم. به اموزن نده. به عمو موسی ندن؟ نه. چشم. بعد میخوام بریم خونه عمه جان زینه. چه؟ کیک درست. ها؟ کیک درست کنیم. باشه؟ چه؟ آره کیک. بودو. بشی بخور غذاتو. نه خوردی غذاتو؟ گفتی دست در نکنه؟ نه. هر وقت تمومش کردی بعد بگو دست در نکنه. موها دخترمون شونه بزنم. بیا. باشه. بیا تا بخواد چای سرد بشه موها تو شونه کنم. ببین چقدر خوشگله دلم. چی خریده؟ نه. تو بازار؟ آره. بزنی. بعد از که موها تو شونه کرده هلیکوپتر باشه؟ جان مامانه. آی جان. توت فرنگی. خواستی بهم بگی چی؟ توت فرنگی. آره. ماما توت فرنگی. آره مامان. خانوم توت فرنگی. آقا خور. آلا هزیاره خودهارم. پوست تنم قسمده. رنگم ندهندی ننده. با دستات رسان کن هی بخورم مچم کن. آفرین خانوم توت فرنگی. نکوده پو فرنگی. چی گفتی مامان؟ خانوم توت فرنگی. ها مامانی توت فرنگی. نه میتونی شعر این بدن منو بخونی؟ نه. 1 2 آی 3 تموم شد. بذار ولش کن تا تمومش کنم. 1 2 تا ها؟ تا چی؟ ها؟
این چیه؟ این چیه لینا؟ چای تو بخور. خوشگل شدی الان لباس. آره الان لباس زنده زد برات. خوشگله. تو چای تو بخور تا من برم لباس بیارم بکنم تا دخترم خوشگل مشکلش کنم. خیلی خوشگله مامان. ببارم قشنگ. چای تو خوردی؟ نه چای نه. درش نیاد مایوت هم بیار لینا مایوتو بیار. چرا؟ مایوتو بیار تا بزنیم تو اتاق خواب. اون هوا کاشتم نه اشتم. باشه. مامانی میتونی بازی کنی. بیا. باش. خب بیاشون تا بازی کن. آردیش؟ خب بیا تا بازی کن. اولی تا برداریم. خب نه اینجا باش. نه باید تا بازش کنم. درش چجوری باز میشه؟ نه همینجا اونجا سرده. بیا تا اینجا دروازه درست کنی. یه دروازه برای خود درست کنم. من یکی برای خودم درست کنم. باشه؟ برای این درست کنی. دو تا بالش بردار. از اون بالش تا بردار دروازه درست کن. اینجوری نگاه کن. اینجوری دو تا بردار. یکی دو تا. یکی بذار اینجا. یکی هم بذار اینجا. این دروازه منه. نه تا یکی درست کن اینجا. اونجا داری اونجا. یکی درست کن. اینجا. روبروش. اینجا. روبروش. درست کن. اینجا. بیا بذار اینجا یکی. یکی بذار اینجا. اینجا. بیا اینجا. باید روبرو اون باشه. خب اینو بذار اینجا. این هم بذار اینجا. حالا توپو بیار. خب بیا. بس هم یکی بس. خب نه همین با همین تام باز. تو دروازه اونجا شوت بزن. من اینجا تو اونجا. من بیام این ورتر. خب بزن. الان نوبت منه. برو. 1 2 3 ای وای لینا گرفتش. ای وای توپ رفت کجا؟ بسته بیارمش. خب نوبت توه. بیا. افتادی؟ بگیر. خب برو بزن. نوبت توه. این دروازه باید اینجا گل بزنی. با پا بزن. با دست بزنی. اینجوری نگاه کن. میذاری اینجا. اینجوری میگی شوت. توی دروازه. باش بفرد. یکی تو بزن یکی من. بنداز پیش من. بنداز. نه بلد نیست. اینجوری. بیا. اینجوری. 1 2 3 بجی. نترس بجی. 1 2 تا یه بار انجام بدیم. اینا رو اینجوری میذاریم. خب بعد میپریم. بیا. اول بیا بپر. اینجا از اینجا. بیا اینجا. توپو بنداز بده. بندازش اینجا. اینجوری. 1 2 3 خب نه باها. از روشون باید بپریم. آفرین. خب حالا اینجوری. با اینجوری بدی اینجوری. برو از اول بیا مثلا. اینجوری بیا. میتونی؟ خب. نه اشتباه رفت. نگاه کن. نشو. یکی اینجوری.
اینجوری، یکی اینجوری، یکی اینجوری، یکی اینجوری، یکی اینجوری. خب یالا بپر. بپر. یه پایی میتونی بپری؟ میتونی؟ اینجوری؟ اینجوری. بپر. یه پایی نمیتونی، دو پایی بپر. دو پایی بپر. نه یه چی نگاه کن، اینجوری نگاه کن. اینجوری بگو. 1 2 3 4 5. از اول از اونجا، از اون اولی. خب بپر. نه باید اینجا نگاه کن. یه دونش این آفرین. بیا. خب من میرم تو پشت سر من بیا باشه؟ بیا از اینجا، از اینجا. ماما یه نفر آره. نه اینجا پشت سر من وایسا. برای یه چیز بخرم. نه همین خوبه. اینجا پشت سر من، این برای تو بهتره. نه ایمان. خب بیا این برای تو. خب پشت سر من بیا. پشت سر من بشین مثل من اینجوری. نه از اینجا نگاه کن. با اینجوری کنی. بیا. بذاری زمین مثل من بیا. مثل من بیا. بذاری زمین. خب بذاری زمین. بیا از اینجا. از اینجا بیا. پشت سر من بیا. این ور بیا. این ور بیا. این ور بیا. حالا این وری بیا. گفتم اون تو برای تو خوب نیست. این تو برای تو بهتره. خب بیا این ور برو. اون برای تو خوب نیست. خوبه. بیا. ماما تو پامو داشتی. بطری من یه بات میکنم. توپ. لینا مامان بازی کن تا بریم خونه همه اینا. تو این دریا تو این سختی تو این سختی شکر بکنیم اینو. یه خب یه سبون روغن لیوان، یه هم خوششیرمون، یه هم 2 تا قاشق غذاخوری پودر کاکائو، بیکینگ پودر بده تا 2 تا قاشق برزن. بیکینگ پودر فکر کنم بردیش هم یه 2 تا قاشق خیلی ها. این یکی زیاده رو بکنه کمتر کمی بزنم. دو تا ببینم. دو تا. این هم 2 تا. یه پیمونه هم پودر وانیل بریم. چای خوری. بکشش بالا. بتا بکشش. یعنی خب وانیل هم بکنیم. 4 تا تخممو یا 4 تخممو بشکنم داخل یا ها. یکی یه 2 تا یه 3 تا یه هم 4. حالا با شکر و وانیل کجا وانیل به اون یه دونه کوچولو یا 2 تایی قاشق غذاخوری 2 تا رفتی؟ ها یه قاشق وانیل خیلی وانیل کم یه قاشق؟ ها چای خوری؟ ها نه بس یاده نه یه قاشق بس زیاده بسی که بگم برداشتم اینطوری بید چون من خود اینه برداشتم
بابلیش اخواد دوباره سیام زیر سب تا این بیاره که خراب نبود. اخی اینو نبزنی؟ بریزی منش یا؟ نه ایدهانم با بریزی خب. هم بزن. و یه قطرش هم نگذار روغن گرونه. در حد 2 دقیقه باید بزنیش. چون باید سلام مامان. جوشه خوبه گرفت. حالا بیکینگ پودر رو باید به آرد قاطی کنیم. بیا پشت خوابه ببینه این رو ماما پشت خوابه بذار اینجا تا من اینو بذارم توش. خب اینو بذار اینجا. عشق من تازه بیدار شدی؟ خب علیکش معنی کنی؟ ها من 3 مرحله باید بریز. باش طوری نیست. ولی فکر کنم اینش کوچیک. حالا اینش بریز طوری مازه. بابا بیا این ور عشقم برو اون ور. بس تا بکنم فکر کنم کوچیک. نزنده آربیز نیوریم تو نه خوبه میرم نه نمیای این ور برو ور مامان خرفه نخوره تو صورته. هم میزنیم وای نه من میخورم تو صورتم. بسه؟ آره ما خوردیم سمیه تو رو گذاشتیم توی یخچال. برو به عمه بگو بهم بده تا بخورم. تا من تو از کو بیام. من حواسم نبود دیگه. الان دوباره میخواد برات درست الان کنم. دوباره میخوام برات درست کنم. تو گفتی من میرم کو بعد میام برام درست کن وقت الان عمه داره برات درست میکنه. خط نشون کشه دو راسته. ساعتیش تو هم گفت اینو بلیم که واسه کاکاو کنم قطعش. این تمیز بود. بایی که بیزه ایش نکنی. یا خوبه؟ یا بیشتر همش بزنم؟ نه خود عیبین قلیباتش خورد. تکن؟ یک کم همش بزن گاز کنم آردش خیلی خوبه. از کناری دیواری چند واقعا قشنگ پخش شده نه؟ ها قشنگ پخشش کن با دستینش کن با دست همون اینه بداشته؟ ایگو همونه که تو روغن باشونی چی همونه نه هی دینشی گشتم همونه نه تپی ها امروز دینشی گشتم هی گم داره یا نه او سری داشت که رای بیام تش خبیه دیواری میشنم زیر حالا نصفش کن نصفش بریز زیر نصف همون نصف اینه بکن دیگه باید بریز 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 یه هم بیشتر درامه طوری نی خب است چند کاکاوی من همیشه نیروانه سیاه بزن که اگه این نیاز داشتی تکو بازم زیاده طوری نیست بریزم باز؟ نه نیخواد نمیخواد شونم مدت
بریزم؟ ها بسم الله. قبل من یکم بچرخونی باید دوست بریزم. یکم ده بیشتر خیلی؟ نه حالا خو برش بریز. دل اینجوری توش کنه. من قاطیش که همیشه اول نمیشه قاطیش کردن، باید کوچولو کوچولو بریزیم. اول با خلال این چی کنیم، بعد گردو بریزم. اول خیاطن ما دست نزن آراغ نزن. دستتش نمیشه بریز درد تو این بایی که این نه نه مامانی نکن دورت بگردم فعلا نه هر وقت بهت گفتم باشه امه خوبی دونه ها نه ماما نکن چرا؟ نمیشه همه، باید قشنگ، مگه نمیخوایم درست کنیم، باید قشنگ درستش کنیم. من از نبود قشنگ خوش قشنگه به نظرم نریزه نه نمیزم نه بریز بری قشنگ بگیرش بگیره. نه خوشگله بی خب دمگیر بره نه ماما اشکال نداره اینو بیار ماما ظرفاتو بیار تا بشورن پانی نمیشه. کشتی کارم خاطر گردو از این بعد گردارمون مواد بریزی های این کارم میتونیم. یا حضرت عباس یا امام حسین نه خود رو می فقط زیتر باید برامش طوری بتا قولش کنم با چه خبره؟ واسه تا یکی دهیم تو بیا بکنش میسیم بیا موبین فقط دونی ایستری به جا رنگی زرد بگیر که کاکاو بریزی سرش؟ هرگش نسیزی آمیه اینی هم بیارم لنا خواهی که تولدش کنیم سیمون لنا کیک تولدت آماده است شم بزنیم برات لنا تا من برای شم پیدا کنم برات بیارم تولدش کنیم برات لنا همین جا باید سامان همین جا باید اینم شم لنا بذارم اینا بریزم روش بعد شراب بزن ها که منم بسیم فنده کم بیارم جونه
کاکائو خودش داشت توش. مامانی میخواد از اون شکلات بذاریش. آره. چه میدونی ماما خودمون آوردیم. بودو. وای چقدر ناز، چه ناز. همون اینه میاری؟ زنده برای یه چی کبریتی بیا. خواهی الان برای بابا نازیش کنیم. نه یه دونه بده فندک تو تولدت مبارک چه خوشگل. آفرین. خب حالا میخوایم بیا بگه تبورش بزنیم. یواش. آفرین. مالی دست بزن برا. این هم برای کیک لینا. آفرین. خب اونو در بیار. از وسط نصفش کن. نصفش بردار. برو بشقاب بیا. بشقاب طوری هم بیا. ممنون. این برای لینا تنبکی. من پس اینی نخم.